با سلام و درود خدمت همه شما عزیزان در هر کجای دنیا که هستید. افشین هستم با 59مین برنامه اپوزیت. این برنامه به صورت هفتگی و با هدف اصلی اطلاع رسانی تهیه میشه. هفته گذشته پر بود از خبرهای غرورآفرین. ابتدا سخنرانی رئیس جمهور منتخب در مجمع عمومی سازمان ملل بررسی می شود که حول دو محور اصلی می چرخیدند. سپس نگاهی به اوضاع احوال کنونی کشور و غرورآفرینی های آفریده شده توسط برادران مؤمن غرورآفرین انداخته می شود. آقای روحانی روز پنجشنبه هفته گذشته یعنی 3 مهر ماه در صحن عمومی سازمان ملل سخنرانی کردند. سخنرانی ایشون حول دو محور اصلی می چرخید. اول وضعیت منطقه که خیلی خرابه و دوم وضعیت مذاکرات و تحریم‌های ایران که آقای روحانی با زیرکی خاصی اون وسط این دوتا رو با هم چسبوندن. در مورد موضوع اول فرمودند برای ریشه‌کن کردن تروریسم باید عدالت و توسعه را گستراند. عدالت که الان داره تو مملکت ما قلقل میزنه اصلا. اینا رو باید گستراند. و از تحریف ادیان الهی برای توجیه قساوت و بیرحمی جلوگیری کرد. که البته تمام کسایی که در 35 سال گذشته سعی کردن این کارو در ایران انجام بدن، یعنی از تحریف ادیان جلوگیری کنند، یا ترور شدن یا سربدار شدن یا از کشور فراری شدن. درد بزرگتر آن است که این تروریست ها به نام دین خون میریزند و به نام اسلام سر میبرند. آخه شما هم به اسم دین مردم میفرستین بالای دار، سنگسار میکنین، دست قطع میکنین، شلاق میزنین. وقتی هم بهتون میگیم که این مجازات ها خلاف حقوق بشره، میگین که ما مؤمن به دینمون هستیم، بر اساس قوانین دینیمون داریم عمل میکنیم. خب اون تروریست‌ها هم دقیقاً دارن همینو میگن. سخن ما این است که این اشتباه راهبردی است که اگر برخی کشورها با ادعای رهبری ائتلاف در پی ادامه برتری جویی در منطقه ما باشند. آهان، همه این سغرا کبرا چیدنا مال اون ائتلاف مبارزه با تروریسمه که از شما توش دعوت نکردن. حالا شما میگین که اشتباه راهبردیه که از شما دعوت نکردن. اما اگه یادتون باشه آقای بزرگ همون موقع مثل بچه دوم دبستانی آمد گفتش که خیلی هم خوب شد ما رو دعوت نکردن. ما اصلا افتخار میکنیم که ما رو دعوت نکردن. چه افتخاری بالاتر از این برای ما که آمریکا در یک کار دست جمعی از ما مایوس باشه، در یک کار خلاف غلطی که دارن انجام میدن نخواد که ما باشیم. این برای ما مایه افتخار، مایه تأسف نیست. ملاحظه فرمودین؟ اینقدر ایشون افتخار فرموده بودن که تا تخت بیمارستان بلند شدن همونجا جواب آمریکایی‌ها رو دادن. این نذاشتن برن خونه، همونجا تو بیمارستان افتخار کردن. بعد حالا شما آقای روحانی اومدی اینجا در مجمع عمومی سازمان ملل میگی که شما ناراحتی که شما رو در اون ائتلاف شرکت ندادن. بدیهی است کشورهای منطقه که درد را بهتر میشناسند بهتر هم میتوانند با همفکری و ائتلاف مسئولیت مبارزه را پذیرفته و رهبری آن را بر دوش گیرند. کشورهای منطقه بیان رهبری این ائتلاف رو بر عهده بگیرن. احیانا منظور آقای روحانی از کشورهای منطقه شیوخ عرب منطقه و عربستان سعودی نیستن ها. شما در نظر بگیرین که آقای بزرگ و بشار اسد بیان رهبری ائتلاف مبارزه با تروریسم رو بر عهده بگیرن. اون یکی که 250,000 نفر از مردم خودش تو این 3 سال گذشته فقط کشته، یعنی 10-20 برابر داعش. این یکی هم که هیچ گروه افراطی و تروریستی رو در منطقه از کمک بی‌نصیب نذاشته. طرح مسئله سلطه ایران بر کشورهای مسلمان منطقه افسانه‌ای بیش نیست که در قالب پروژه ایران هراسی در سالهای اخیر بر آن دمیده شده است. افسانه‌ای بیش نیست؟ حضور انورتون عرض کنم که درست 1 روز قبل از این سخنرانی آقای روحانی در صحن عمومی سازمان ملل صدا و سیمای ملی نظام مقدس یک گزارشی رو پخش کرد که مبنی بر تایید همین افسانه بود. اول از همه به یمن میریم، کشوری با موقعیت ویژه در اطراف یکی از مهمترین آبراهای جهان. صنعا امروز در دستان انقلابیونی است که پرچم حوثی‌ها و انصارالله را در آن بالا بردند. محافل سیاسی می‌دانند که انصارالله یمنی حزب الله لبنان است. به به، چه افتخاری! واقعا حزب الله لبنان خودش چه گلی به سر بشریت زده که حالا یمنیش بخواد بزنه. خب این از دخالت در یمن. سوریه
پرچم پررنگ تاثیرگذاری تعیین کننده ایران در منطقه است. ایران در کنار مردم سوریه ایستاد و اکنون در حرفهای مدعیان قدرت جهانی دیگر حرفی از سرنگونی بشار اسد نیست. بله، اینم یه سرشکستگی تاریخی دیگه برای مردم ایرانه که اجازه دادن حاکمانش به بشار اسد کمک کنن تا 250,000 نفر آدم رو اونجا به قتل برسونه و میلیون ها نفر رو آواره کنه. در افغانستان هم اوضاع رو به فتنه سیاسی 3 روز پیش به آرامش رسید. از ما نشنیده بگیرید، بدون نظر ایران این آرامش سیاسی دستیافتنی نبود. مردم افغانستان نقش مثبت ایران را مردم افغانستان در تحولات سیاسی 13 ساله تحت هیچ شرایطی فراموش نخواهد کرد. به به، پس در امور داخلی افغانستان هم دخالت میکنید. یعنی هر جا گروه‌های تروریستی هستن نظام مقدس هم حضور داره. البته در این گزارش به دخالت‌های ایران در عراق و غزه و لبنان هم اشاره شد و در کل اینطوری جمع‌بندی شد. في لبنان يمثل وجود حزب الله. حالا رئیس جمهور اسلامی ایران فردا به پشتوانه دست قدرتمند منطقه ایران و با اتکا به حمایت ملت پشت تریبون مجمع عمومی خواهد رفت. یعنی برای باج گرفتن خواهد رفت. البته آقای روحانی هم در سخنرانیشون یه جورایی نظریه رو تایید کردن. من اعلام میکنم اگر امروز همه توان خود را علیه افراط و خشونت به کار نگیریم و کار را به کاردان نسپریم، فردا جهان برای هیچ کس جای امنی نخواهد بود. خلاصه مقصود آقای روحانی از مطرح کردن این موضوع این بود که آقا جان ما هم بازی، اگه ما رو بازی ندیم بازی رو به هم میزنیم، برای همه بد میشه. اما بعد از این آقای روحانی رسید به مشکل اصلی نظام. ما در 1 سال گذشته به شفافترین گفتگوها برای اعتماد سازی در موضوع هستی ایران دست زدیم و نه در اثر تهدید و تحریم که بر مبنای اراده ملت خود. بله، این اصلا هر کاری میکنن بر مبنای اراده ملت. باور بفرمایید 100 متر زیر زمین یواشکی داشتن اورانیوم قدی میکردن، بر مبنای اراده ملت بود. حالا اینکه ملت اصلا خبر نداشتن که اینا دارن همچین کاری میکنن و بعداً رسانه‌های غربی فهمیدن، زیاد مهم نیست. مهم اینه که اینا سر میز مذاکره رفتن بر مبنای اراده ملت، نه به خاطر تحریما. تحریما اصلا اثر نداره که، بی اثره. ملت همینجوری یه دفعه اراده کردن برن بشینن سر میز مذاکره با غربیا، ببینن چی میگن اینا. اصلا مردم ایران پایبند به اصول و ارزش‌هایی هستند که استقلال، توسعه و غرور ملی در رأس آنهاست. مردم عملکرد دولت‌های خود را بر اساس همین معیارها مورد ارزیابی قرار می‌دهند. بله دقیقاً، استقلال، توسعه، غرور ملی نشانگر عملکرد دولت هاست. حالا یه سری به داخل کشور میزنیم تا این استقلال و توسعه و غرور ملی رو در اخبار 1 هفته گذشته جستجو کنیم. حدود 10 ماه پیش بود که افزایش خودسرانه تعرفه‌های تلفن همراه و اضافه دریافت از مشتریان اعتراضاتی را به همراه داشت و سرانجام وزیر ارتباطات را وادار به واکنش کرد. هم تلفن ثابت هم تلفن همراه به ما قول دادن که برگردونن، این حق مردمه و نمیتونن پیش خودشون نگه دارن. به ما گفتن برمیگردونیم. من اگر مطمئن بشم که برنمیگردونم، ما ابزارهایی داریم که استفاده بکنیم که حق مردم داده بشه. منظور ایشون از اون چیزایی که باید برگردونن همون پولهای اضافه‌ای که از مردم دریافت کردن که نباید دریافت می‌کردن و باید برگردونن. اما در پرانتز خدمتتون عرض کنم که صاحبان این شرکت‌های تلفن همراه همون برادران مؤمن و ولایت مداری هستن که مستقیما به آقای بزرگ وصلن. برای همین هم پاسخگو نیستن. اما خب حالا چقدر بوده این اضافه دریافت‌ها؟ تنها یکی از این اضافه دریافت‌ها 14 میلیارد تومان از آبای انتظار بود که سهم همراه اول 8 میلیارد تومان و سهم ایرانسل 6 میلیارد تومان بود که این البته فقط یکیش بوده، اونم تو چند ماه. خب حالا بقیه‌اش تومان بود که سازمان تنظیم مقررات و ارتباطات رادیویی اعلام کرد که بازگرداندن این مبالغ را پیگیری می‌کند. اینها رو ما پیگیری کردیم که اینا از آبان ماه به حساب مشترکین برگردونده میشه. طبق معمول برگردونده میشه. بگو انشالله. اگرم نشد دست مردم که به هیچ جا بند نیست. نمیتونن هم تلفن همراه نداشته باشن. پس مجبورن با این شرکت‌های تلفن همراه مؤمن کنار بیان. اما با گذشت این مدت مردم به صورت عملی بازگرداندن این اضافه دریافت‌ها را مشاهده نکردند و حالا شاید با تلاش‌های سازمان حمایت از مصرف کنندگان این مبالغ به صاحبان اصلیش بازگردد. البته ما تلاش کردیم آخرین اطلاعات در این زمینه را از زبان مدیران سازمان تنظیم مقررات و ارتباطات رادیویی بشنویم که آنها حاضر به پاسخگویی نشدند. برای چی بشوند؟
شما خودت هم جای اونا بودی نمیشدی. یکی از خصوصیات نظام مقدس اینه که کسی حاضر به پاسخگویی نباشه، چون همه میدونن که همه این کارها بر اساس موازینه و در جهت پیشرفت و توسعه و غرور ملی و چون یکی استقلال کشوره. در حکایت میلگردهای استانداردی که نه خم میشن و نه گرد. این چرا اینجوری شد؟ دیگه اینجوریه دیگه. شما میبینید که الان خشکن، آلموتراش کلا خشکن، آلموترا میشکنن، ما هرچی میزنیم کلا میشکنن. یه سفارشی داشتیم از طرف شمال آوردیم اینو. شما تصور کنین که سطح استحکام سازه‌هایی که با این آرماتورهای خشک ساخته میشه چقدر غرورآفرینه واقعا. از پیمانکار و آهنفروش و بنکدار پیگیری کردیم تا به مدیر کارخونه تولید میلگرد رسیدیم. بعضی وقتا بعضی پارتی از شمشایی که میگیریم متاسفانه دچار مشکل هست. متولی این کار هم اداره استانداردی که باید یقه‌شون رو بگیره که آقا شمشی تولید کنید که این مشکلات نداشته باشه. آها، یعنی تقصیر ما نیستش که این میلیاردهای خشکو بار می‌زنیم میفرستیم سر کار مردم. تقصیر اونایی که شمش فولادشو به ما میدن. اینجا بود که مدیر کارخونه پای استاندارد و وسط کشید. چون در خط تولیدشون به تناوب دارن کنترل میکنن، اگر مشاهده کرده بودن به هیچ عنوان حق عرضه چنین محصولی رو به بیرون ندارن. حالا که عرضه کردن، آیا مجازاتی در انتظارشون هست؟ البته این میلگردهای عرضه شده هم پلاک داشت و هم مهر استاندارد. اگر نمونه‌ای این مشکل رو داشته و داره این پلاک نشانه گذاری باشه، اگه با خزینه خود ما به ما ارسال بکنن، ما با قطعیت به شما این اطمینان رو خواهیم داد اگر تخلفی از سوی واحد تولیدی باشه اون کارخونه مطمئنا پلم خواهد شد خط تولیدش. مطمئنا درست مثل اون کارخونه‌های لبنی که به جای چربی شیر روغن پالم به مردم میفروختن و اون کارخونه‌های آبلیمو فروشی که آبلیموی مسموم به مردم میدادن و همین برادران خودروسازمون که خودروی 0 کیلومتر ایراددار به مردم میدن. اصولا در یک مملکت غرورآفرین چنین پدیده‌هایی در حال توسعه است. فقط یه نکته راجع به این میلگردهای معیوب خدمتتون عرض کنم که فقط خدا میدونه چند تا ساختمون و سازه تا الان با همین میلگردهای خشک ساخته شدن. و اگر خدایی نکرده یه روزی یه زلزله چیزی توی این مملکت میاد، بازم فقط خدا میدونه که چند تا از این ساختمونا فرتی میان پایین. اما حالا چرا این کارخونجات متخلف پاسخگو نیستن و کسی نمیتونه چیزی بهشون بگه؟ خصوصی سازی یا خودمونی سازی. وزرای اقتصاد، دادگستری و تعاون، دبیر مجمع تشخیص مصلحت نظام، رئیس بانک مرکزی، معاون برنامه‌ریزی رئیس جمهور، رئیس سازمان بازرسی و شماری از نماینده‌های مجلس به ریاست معاون اول رئیس جمهور اولین جلسه شورای عالی اجرای سیاست‌های کلی است 44 رو در دولت 11 برگزار کردند. خلاصه یه سری از وزیروزرا و گنده‌های مملکت جمع شدن تا این قضیه خصوصی سازی یا خودمونی سازی رو بررسی کنن. رئیس خصوصی سازی هم با یک گزارش پروپیمون از آخرین وضع واگذاری‌ها و آسیب شناسی اجرای 12 سال گذشته و یک سال اخیر این سیاست به این جلسه اومده بود. پوری حسینی مبلغ این واگذاری‌ها رو در این 12 سال حدود 98,000 میلیارد تومان اعلام کرد. یعنی کارخونجاتی که در زمان طاغوت خدا بیامرز ساخته شده بودن یا با پول مردم که در اختیار دولت هست و اسمش بیت المال ساخته شده بودن، خصوصی سازی شدن به ارزش 98,000 میلیارد تومان در 12 سال گذشته. خدمتتون عرض کنم که در این مناقصه های خودمونی معمولا قیمت پیشنهادی بسیار پایینتر از ارزش واقعی این کارخونه هاست. بنابراین ارزش واقعی این کارخونه ها بسیار بیشتر از 98,000 میلیارد تومانه. رئیس خصوصی سازی یا آمار قابل تأمل هم داد و اون این که از 57% واگذاری های عمومی انجام شده فقط 12% واگذاری به بخش خصوصی واقعی بوده و بقیه در قالب واگذاری به شرکت ها و نهادهای شبه دولتی بوده که تازه اون بخش خصوصی واقعی هم همیشه خیلی واقعی نیستن. یعنی صاحبان اونها یا جزء برادران مؤمن و ولایت مدارن که معمولا عضو سابق سپاه پاسداران بودن یا از خود آقازاده ها هستن. از دست دولت خارج شد افتاد دست یه عده دولتیای دیگه که اصلا یعنی الان وزارت صنایع، وزارت مثلا دفاع پتروشیمی و پالایشگاه داره، من ندارم. وزارت نمیدونم رفاه پالایشگاه و پتروشیمی داره، بنده ندارم. اون لوله سازی داره، من باید برم چیز کنم. اصلا این چه وضعیت ما درست کردیم؟ هیچ چیز سر جای خودش نیست. یعنی خب اگه قرار بود بخش خصوصی باشه من تکلیف خودم میفهمیدم بخش خصوصی. من با اینا تکلیف خودم نمیفهمم که اینا هر کدام یه چیزی میاد جلو چیز آدم، یه وزیر دیگه، چیز دیگه. وزیر قرار نبوده با ما تماس داشته باشه. یعنی چی این چه وضعیت تو مملکت درست کردین؟ خیلی هم وضع خوبیه. غرور آفرینه. توسعه، استقلال.
حالا وزارت دفاع پتروشیمی داره، خب داشته باشه. می‌خواستی چی داشته باشه پس؟ آخرین پیکان کیفیتش از اولین پیکان پایین‌تر بود. این جوری می‌خواین تولید کنین؟ اگر زیاد ازتون حمایت کنن همین میشین پیکان ساز. شما باید قدرت رقابت داشته باشید. بله، به خاطر اینکه اولین پیکان در زمان طاغوت خدابیامرز ساخته شده بود. اون موقعی که ما اینقدر غرور آفرین نبودیم. وقتی نبض بازار محصولات پتروشیمی از تولید تا مصرف زیر دست دلال هاست. ماجرا از آنجا آغاز شد که گفته شده عده‌ای مواد پتروشیمی رو به بهانه تولید با قیمت ارز مبادله‌ای ارزان‌تر از بورس کالا خریدند، اما تولید که نکردند هیچ، اون رو با قیمت بالاتر فروختن و سودهای آنچنانی به جیب زدند. یعنی مثلا مدیر ولایت مدار یکی از اون کارخونه‌های پتروشیمی که در راستای خصوصی سازی به وزارت دفاع واگذار شده بود، اومده مثلا به داداشش گفته مواد پتروشیمی می‌خوای؟ بیا خودم بهت می‌فروشم با ارز مبادله‌ای که 1000 تومان ارزان‌تره. ببر بازار آزاد هر چی خاصی بفروش. بعد تو هم بیا یه ویلا بغل ویلای ما تو لوازم بخر. مثال تجسمی و ضمنی واسهتون زدم که بهتر تجسم کنید. کلا این داستان چند نرخی کردن ارز از اول انقلاب شکوهمند تا حالا فقط محل درآمد بوده و بس. رئیس کمیسیون اقتصادی مجلس از پرونده رانت بزرگ 3 صرافی با همکاری بانک مرکزی پرده برداشت و گفت این صرافان در سال 90 با همکاری بانک مرکزی تونستن به سود 7000 میلیارد تومانی برسن. در سال 90 یعنی هم موقعی که دلار هنوز 1000 تومان بود و آقای بهمنی تازه شده بودن رئیس کل بانک مرکزی، چند تا صراف با همکاری بانک مرکزی 7000 میلیارد تومان اون موقع که میشده 7 میلیارد دلار رو که به پول الان میشه 21000 میلیارد تومان رو گذاشتن جیبشون. ماشاءالله این برادران ولایت مدار و غرور آفرین همچین کم اشتهام نیستن ها. یعنی مثلا براشون افت داره چند صد میلیون تومان غرور آفرینی کنن، بعد حتما چند صد میلیارد تومان یا چند هزار میلیارد تومان باشه. برای اینکه شما هم با ابعاد چند صد میلیارد تومان آشنا بشین، توجه شما رو به این گزارش جلب می‌کنم. دبستان 12 کلاسه شهید احمدی روشن یکی از 10 طرح توانمندسازی سکونتگاه‌های غیررسمی شهر قم بود که در سفر امروز وزیر راه و شهرسازی افتتاح شد. 9 طرح دیگه هم شامل سالن ورزشی، خانه دانش، داروخانه و روکش آسفالت معابر مناطق کمتر برخوردار شهر بود که برای ساخت اونها حدود 5 میلیارد تومان هزینه شد. 18 پروژه تعریف شد. در قالب حدوداً 25.5 میلیارد تومان این پروژه تعریف شد. مدرسه، خانه ورزش، خانه دانش، داروخانه، روکش آسفالت و 10-12 تا پروژه دیگه با 25.5 میلیارد تومان در یک منطقه انجام شده. حالا متوجه میشیم مثلا 1000 میلیارد تومان غرور آفرینی چقدر غرور آفرینیه؟ غرور آفرینی هسته‌ای هم از همین جنسه. جنبش اسلامی برای این بود که اسلام سیاسی را به کرسی بنشانند، یعنی اسلام ضمن این که معنویت و هدایت جامعه رو بر عهده داره، احکام اسلام قادر هست مدیریت جامعه را هم بر عهده بگیره. و با توجه به اوضاع کنونی کشور یا احکام اسلامی قادر نیست یا اینی که نظام مقدس تا الان اجرا کرده احکام اسلامی نیست. این بخشی بود از یکی از سخنان آقای روحانی در یکی از نشستاشون در نیویورک. آقای روحانی یک نشست خیلی بامزه‌ای هم در نیویورک داشتن. نشست مشترک با اساتید، دانشجویان و دانش‌پژوهان ایرانی مقیم آمریکا مهمترین برنامه امروز آقای روحانی در نیویورک بود. نشستی که معاون علمی و فناوری رئیس جمهور از جزئیاتش اینطور برامون گفت. ما یه نشست نسبتاً جمع و جوری رو با بهترین هایی که در امریکا داریم، چون اونایی که دانشجو هستن، اونایی که تو حوزه در واقع پس و دکترا دارن کار میکنن و بسیاری از اساتید که الان در دانشگاه ها مشغول به کار هستن و بسیاری از فعالین اقتصادی که در شرکت های معروف خصوصا تو حوزه ICT دارن کار میکنن رو ما جلسه داشتیم. در زمان آلمان نازی هم بسیاری از نخبگان و دانشمندان با هیتلر همکاری میکردن. اما نکته بامزه راجع به این نشست این بود که تمام این ایرانیان موفق و معروف نمیخواستن چهرهشون دیده بشه. یعنی انقدر مفتخر بودن از دیدار با رئیس جمهور که از حضور در برابر هر گونه دوربینی، اهم از عکاسی و فیلمبرداری و دیده شدن تصویرشون، اکیداً خودداری فرمودن. احتمالاً اونا اومده بودن اونجا که یه سهمی از این غرور آفرینی داشته باشن. هرچه در فهم تو آید آن بود مفهوم تو.
امیدوارم این برنامه مفید بوده باشه. برنامه بسیار زیبا و پرمغزی بود. با تشکر از شما و با تشکر از تلویزیون اندیشه. این برنامه چهارشنبه شب‌ها ساعت 11:30 به وقت ایران از تلویزیون اندیشه پخش میشه. در پایان میخواستم باز هم یادی بکنم از محسن امیراصلانی، کسی که به جرم اندیشیدن در نظام مقدس بردار شد. یکی بود و یکی نبود. فقط یکی بود که خودش بود و دیگری نبود. یکی بود و یکی نبود. اون یکی بود و غیر از اون هیچ کس نبود. یکی بود و یکی نبود. غیر از خدا هیچ کس نبود. یکی بود و یکی نبود. مثل تو مهربون هیچ کس نبود. یکی بود و یکی نبود. مثل تو بخشنده و بی منت اصلا نبود. یکی بود و یکی نبود. بزرگتر از تو مگه کسی بود؟ یکی بود و یکی نبود. قادرتر از تو مگه کسی هست؟ یکی بود و یکی نبود. به غیر از تو اگه کسی دیگه ای بود، اون تکلیف من چی؟ اگه بخشنده نبود تکلیف چی؟ اگه مهربون نبود اوضاع چی؟ یکی بود و یکی نبود. از اون اول یکی بود و آخرم همون یکی. آره یکی بود و یکی نبود. خدا بود و خدا بود. خدا بود.